درود دوستان عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه. فتانه هستم، به کارگاه شمع‌سوزی من خوش اومدید. ویدیو آموزشی امروز آموزش شمع انار دستساز هست. کانال من رو سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن انار دستساز یه سری وسایل اینجا هستش که بهتون معرفی میکنم. این پارافین ژله‌ای برای دونه انار، اسپی وکس برای خود اون قالب انار، سویا وکس یا 1% هم میتونین استفاده کنین یا 3% هم میتونین استفاده کنین. پارافین مایع برای تمیز کردن صفحه سیلیکونی، رنگ مایع قرمز یا حتی میتونین از رنگ مکعبی جامدم برای خود انار استفاده کنین. رنگ سفید برای خود دونه های انار، یعنی در واقع مغز دونه انار و قسمت پنیرک داخل انار. اینجا هم که نگاه کنین یه سری خلال دندون گذاشتم اینجا که الان بهتون میگم برای چه استفاده میشه. میتونین از تیغ چوبی هم استفاده کنین اگه خلال دندون ندارین. اینا سنبه هستن، اگه سنبه پلاستیکی داشتین میتونین استفاده کنین. اینم فلزیشه. فتیله، قیچی، پنس. این خود انار طبیعیه بچه ها، نگاه کنین. این در واقع قالب شما هست. این انار کامل برای قالب خود درست کردن انار نصفه یا 1/4 انار ازش استفاده میکنم. ابتدای کار اسپی وکس رو میذارم ذوب بشه. بچه ها هم از اسپی وکس رو که ذوب کردین میتونین خود دونه انار درست کنین، هم میتونین پارافین خمیری درست کنین که من درست کردم اینجا گذاشتم. پارافین خمیری آموزشم گذاشتم، لینکشون بالا میذارم، اگه ندید برید ببینید. برای درست کردن دونه انار بهتره که پارافین خمیری درست کنین، راحت تر کار باهاش. بچه‌ها من اسپی وکس رو گذاشتم به طریق بنماری ذوب شد، رنگ قرمزم داخلش ریختم. اما میخوام اینجا یه چیزی بهتون بگم بچه‌ها، اگه پارافین اسپی وکس رو دارید از قبل رنگ شده میتونین همون رو دوباره گرمش کنین و استفاده کنین. مثلا هندونه درست کردین اضافه اومد، همون رو دوباره میتونین ذوب کنین، خب رنگ شدم هست، فقط به طریق بنماری گرمش کنین و بعد بیاین رو سفره سیلیکونی رو پهنش کنین. این منتظر میمونم تا خشک بشه. تو این فاصله بچه تا این خشک بشه پارافین ژله‌ای رو میذارم روی حرارت مستقیم گاز و خیلی کم. اگه گاز المنتی دارین که درجهش رو بذارین روی بین 1 تا 2، اما اگه نه از گاز معمولی میخواین استفاده کنین حتما زیرش رو زیر این ظرفتون شعله پخش کن بذارین و حرارت گاز رو کم کنین. این الان دیگه سرد شده خودش، ببینین از صفحه سیلیکونی جدا میشه. این انار رو نگاه کنین، برمیدارین این در واقع این پارافین رو میذارین به این صورت روی این انار. نصف این انار رو باید بگیره، ببینین. و یه چیز دیگه هم که باید دقت کنین هستش که اون چیزی که به دست میارین، یعنی در واقع این الان قالب زدم دیگه، ببینین گودی این اسپی وکس رو که من الان قالب زدم این گود بودنش نباید عمیق باشه، فقط میخوام یک مقدار همون شکلش پیاده بشه. ببینین در همین حد اینجوری. الان این قسمت خود بالای انار در واقع 3 تا حالت قسمت کلاهک بالاش که تاجشه، من اون 6 تا دیگه کاملش میشه 6 تا که من 3 تاشو اینجا در میارم با قیچی.
لبه هاشو مقدار قیچی بزنین، تمیزکاریاشو انجام بدین. پارافین ژله‌ای رو ذوب کردم، بهش رنگ مایع قرمز اضافه کردم. دوستان اگه از قبل شما دسر ژله‌ای درست کردین با پارافین ژله‌ای و اضافه اومد دور نریزین، همونم دوباره ذوب کنین، میتونین استفاده کنین. خب الان من ببینین یکی اینو برداشتم میذارم کف دستم، یه مقدار گودش میکنم. یکی هم کوچیکتر درست کردم، ببینین اینم میذارم کف دستم، یه ذره گودش میکنم. پارافین خمیری سفید رنگ درست کردم، یعنی رنگ سفید بهش اضافه کردم. یک مقدار کمی برمیدارین، این اندازه ببینین، این اندازه برمیدارین، گردش میکنین به صورت اشک در بیارین، فقط خیلی کوچولو باشه. یه قسمتش که تیزه، یه قسمتش مقدار گردتره. قسمت انتهاشو خیلی کم، زیاد نه، ببینید کوچولو، فقط به سر این خلال دندون ببینین تماس داشته باشه. پارافین ژله‌ای گرم شده، خیلی هم داغ نباشه، خودتون نگاه کنین ببینین غلظتشو. اینو وقتی که اینجوری آمادش کردین داخل این پارافین ژله‌ای رنگ شده میندازین و به این صورت میارین بالا. یک کوچولو میمونین که سرد بشه. یکی دیگه هم درست میکنم. اشک کوچولو قسمت انتهاشو یه مقدار به این خلال دندون میزنم به پارافین ژله‌ای رنگ شده، اینجوری میغلطونم. یه چند ثانیه نگه میدارم اینو، تا اگه بلافاصله به این صورت یعنی صاف نگه دارین همین میاد به سمت پایین، برعکس نگه داریم بره این پارافین ژله‌ای بیاد به قسمت نوک خمیرمون. وقتی که سرد شد بذارین داخل اسفنج. وقتی که دونه انارا رو درست کردین بچه‌ها، حالا میخواین از این خلال دندون سیخ چوبی میخواین جدا کنین، ببینین قسمت زیرش رو فقط کافیه یک کوچولو فشار بدین، از داخلش در میاد. از این تعداد بستگی به این انارتون داره، اندازه انارتون داره. از این دونه انار حدود 50 تا 60 تا درست کنین. حالا برای اینکه دونه های انار رو داخل این انار رو ما تزیین کنیم، سویا وکس رو من میخوام بذارم به طریق بنماری ذوب بشه. شما اگه سویا وکس ندارین میتونین از پارافین 1% سنگین یا 3% استفاده کنین به طریق بنماری. من اینو میذارم که ذوب بشه. سویا وکس رو ذوبش کردم، ریختم داخل این کاسه. حالا یه مقدار بهش رنگ سفید اضافه میکنم. خوب هم میزنم اینو. حالا یه مقدار از این که رنگ شد، پارافین که رنگش کردم، میریزم داخل این قالب انارم و این حالت دورانی تا قسمت لبه هاش بیاد، تا قسمت بالاش بیاد. اینو میغلطونم که بتونین از قاشقم کمک بگیرین. خب خیلی خوبه. این تا لبه هاش این پارافین رو بیارین. حالا اینو که داخل این کاسه هستش و خوب هم میزنم که یه مقدار بچه‌ها ببنده، نه اینکه خیلی سفت بشه، از این حالت رقیق بودن در بیاد. ببینین همینجور داره سفت میشه. ببینین من دارم همینجوری همیش میزنم یه از این حالت آبکی در بیاد، یه مقدار به هم منسجم بشه.
وقتی که این سویا وکس یا حالا پارافین 1% یا 3%تون به این غلظت رسید، شما این قسمت قالب انار رو به 4 قسمت تقسیم کنید. ببینید در واقع نصف انار میشه دیگه. این رو به 4 قسمت تقسیم بکنید. ببینید الان اینو میریزم، متوجه میشین. یه قسمتشو الان من اینجا ریختم. با این قسمت بالاش کوچولو میارم. سطحش رو یکم صاف میکنم. یه مقدار این قسمتش میریزم. با قسمت لبش میارم. دوباره یه مقدار روبروش میریزم. به قسمت پایینشم که در واقع قسمت ته انار هستم میریزم. میارم تا قسمت یکم بالاتر. روی سطحش رو یکم صاف میکنم. یه مقدار خیلی کم قسمت بغلاشم میریزم. یه مقدار با سنبه، اول این ریخته بودم دیگه، یه کوچولو فشار بدیم که این علامت سنبه روی اینا بیفته. پارافین رو گرمش کردم، میریزم اینجا. ببینید داخل همین قسمت گودیش میریزم. پنس بر میدارم. اگه دیدین که بچه‌ها یه مقدار پارافین چسبید به قسمت پارافین ژله‌ای، بعدا میتونین وقتی کارتون تموم شد با پارافین مایع خوب تمیزش کنین. فعلا بهش دست نزنین. یه مقدار دیگه پارافین گرم رو میریزم. دونه های انار رو میذارم. این قسمتش هم همینطور. ببینیم وقتی که شما این پارافین رو میریزین، گرمش میکنین میریزین، بلافاصله بعد میبنده. به وسیله فندک یا ترچ اگه دارین گرما بهش بدین. ببینید الان به خودش گرما میدم، بعد وقتی که میذارم بلافاصله بهش میچسبه. الان مثلا من میخوام این قسمتم من الان میخوام دونه انار بذارم. گرما که بهش میدم میذارم سریع میچسبه.
هر جایی که میخواین شما دونه انار بذارین بهش گرما بدین، بلافاصله میچسبه. الان من میخوام مثلا قسمت بالا یه دونه بذارم، یه دونه انار میخوام بذارم، گرما بهش دادم، ببینید به این صورت چسبید. حتی روی اینا هم میخوام به صورت برجسته باشه، یه گرما میدم، دونه انار میذارم. تمام این فضایی که این قسمت کنار هست و این قسمت هست و به همین صورت باید دونه انار به شکل بوته‌ای شما بذارین. بچه ها ببینید هر جایی رو که میبینین شما خالیه، چه وسط چه کناره ها، نگاه کنین، بهش حرارت گرما بدین و بعد این دونه رو از هر طرفی که دوست دارین بهش بزنین. ببینید الان مثلا من یه دونه زدم، دوباره بهش گرما میدم، دوباره این یکی کنارش راحت میمونه. ببینید الان مثلا میخوام باز اون قسمت رو بگیرم، دوباره حرارت دادم، گرما دادم، دوباره بهش اضافه میکنم. الان مثلا این قسمت رو نگاه کنین خالیه، یا فندک یا ترش. وقتی گرما میدین این راحت بهش میچسبه. دوباره گرما میدم، اینو میذارم کنارش. یه مقدار پارافین اسپیوکس رو من ذوبش کردم برای اون قسمت پوسته ما بین انار پهنش میکنم. فقط اینو بچه ها نازک پهنش کنین، همین دوتا کافیه. میذارم که سرد بشه، میذارم رو کف دستم، ببینید بهش سنبه میزنم. تا حالا داخل انار این قسمت پوسته انار شما دیدین؟ اگه توجه کرده باشید نگاه کنید، همین به این صورت فرو رفتگی داره، مثل علامت های این سنبه. بعد اینو با قیچی ببرین و فقط اون قسمتی رو که سنبه زدین رو بردارین. نگاه کنیم ببینین ما میخوایم ما بین اینا، مثل شما فکر کنین که انار طبیعی باشه، ما بینشون چند تا از این پوسته ها داره. من این پوسته رو نگاه کنین، الان یه مقدار برشش میدم، سعی میکنم که حالت یه مقدار منحنی باشه این برشام. رو لبه هام دوباره این کار رو انجام میدم که طبیعی تر در بیاد، خط برش قیچی نباشه روش. نگاه کنین فقط یه خط سفیدی مابینش مشخص بشه. این قسمت پایینش رو یه حرارت میدم و بعد میذارم مابین این انارا، میذارم داخلش که بمونه. یکی دیگه هم ببینیم به این اندازه کوچولو بریدم، میذارم اینجا. حالا زمانش رسیده که من بهش فتیله بزنم. یه مقدار بهش حرارت میدم، هر جایی که دوست دارین میتونین فتیله رو بذارین، فقط یک حفره کوچولو ایجاد کنین، بعد این فتیله رو بذارین داخلش. بلندی فتیله کوتاه کنین
بچه الان میخوام سایه بزنم. از این پالت سایه ها میتونین استفاده کنین. این قسمت بالای در واقع تاج انار رو میتونین زرد بزنین. یه مقدار زرشکی هم میتونین باهاش قاطی کنین. قسمت کناره هاشو میتونین یه مقدار قرمز با زرد قاطی بزنین، از اون حالت سفید در بیاد. این قسمت پایینش هم که سفیده میتونین یه مقدار قرمز بزنین. دوستان عزیزم، آموزش امروز شمع انار دستساز هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.